ассалому алайкум шунавандагони гиромӣ. ба таваҷҷӯҳи шумо идомаи силсила гуфтори хонишҳои бадеӣ аз рӯи рамани сегонаи нависандаи халқии Тоҷикистон Ҷалол Икромӣ, духтари оташ, 12 дарвозаи Бухоро ва тахти вожгон. шунавандагони арҷманд, акнун ба қироати рамани сегонаи Ҷалол Икромӣ тахти вожгун оғоз менамоем. ҳоло гуфтори 29-ро аз рӯи ин раман бишнавед. рови Ализода Абдурашид Хуҷамқул. فصل ثانی. اینک به دماغچاقی او وسیله نبود. به بالاکاری این هوای بد. در کوچه ها مردم کم مانده بودند. همه کوشش می کردند که زودتر خود را به خانه گیرند. آن وقتها در بخارا سایبان نبود. لباس های آب ناگذر نبودند و اگر هر کی در باران ماند سر تا پا تر می شد، بلای می جولید و مجبور می شد که هر چه زودتر خود را به پناهی گیرد. عصا در حولی آیم الله تنبور در خانه کلان بالای صوفه آنها منزل داشت و آن حولی در گذری میردوستیم بود. از سیسو به گذری میردوستیم به واسطه کوچه های گاوکوشان، غازیان و خیابان خیلی راهی دور بود. امروز برعکس کار یگان عرابه یا فایتون هم یافت نشد که وی سوار شده رود. اینک از کناری راه یک تا قدم زده خیال کنان راه می گشت. مینه‌اش به ایست کار کرده وضعیتی حاضره و آیندهش را از نظر می گذرانید. فیروزه به کمیته مرکزی گذشت و کارش از حد زیاد شده ماند. هر روز مجلس، هر روز کمندیرافکه، هر روز آدم قبول کنی، عریضه قبول کنی، جنجال های زن و شو، زن طلاق کنی، زنی و غیره و هاکذا. یک روز به نزد فیروزه زنی یک شخصی بلند مرتبه، رئیسی یک تشکیلاتی کلان و کارهای مسئول آمده عرض می کند. شوهرم به بالای من زن گرفتن می خواهد، می گوید وی. اول فیروزه به این باور نمی کند، زیرا شوهری آن زن را رئیسی تشکیلات را نقض می شناخت و یکی از طرفداران آزادی زنها و برابر حقوقی آنها و دشمنی فرنجی و چشمبند بود. مجلسی نبود که در این خصوص گپ نزند و جمع آمده نبود که وی درباره آزادی زنها وعظ گوید. از بس که زنک زاری و تولا می کند، فیروزه مجبور می شود با آن زنک به حوریش برود. معلوم می شود که از مضافات پیری مست یک دختری گریخته اتفاقاً به اداره شوهر آن زن پناه می برد و به جناب رئیس عرض می کند که پدری ظالمی وی با تحریک مادری اوگی او را به یک شیخ پیر به بالای 2 زن برآورده دادن می خواهد. جناب رئیس دختر را آسوده کرده به حولی خودشان می برند و آهسته آهسته او را فریب کرده به خودشان زن کرده گرفتن می خواهند. دخترک که دیگر هیچ علاج نمی یابد مجبور می شود که تکلیف رئیس را قبول کند. فیروزه دختر را تسلی داده می گوید که رئیس او را فریب داده است. بهتر می شد که وی به کلوب زنها پناه می برد. دختر به این تکلیف از دل و جان راضی شده با فیروزه به کلوب می رود. لیکن جناب رئیس از مسئله آگاه شده در پی نقارگیری می افتد. به پیری مست رفته پدر دختر را می یابد، به او راه و رویش را می آموزد و خودش را به کنار می کشد. پدر دختر که مردکی جاهل و بی آبرو بود به میلیتسیا و سود عریضه می دهد.
هر روز به حوری آمده داد و بیداد می کند و به جان فیروزه می رساند. فیروزه به کمیته مرکزی مراجعت می کند. کمیته مرکزی به اداره های دخلدار می سپارد و در بین اندک وقت روی مسئله کشاده شده جناب رئیس از صف فرقه خارج کرده می شود. پدر ظالم را سود می کنند و فیروزه و دختر آسوده می شوند. همین طور هر روز جنجال ماجرایی شده می ایستد. با همه این ماجراها اشتراک کردن و به عرض و داد مردم گوش کردن فیروزه لازم شده ماند. خیریت که آیم الله سرسخت هست و به دخترچه آنها نگاه می کند. اگر عصا به دوشنبه رفته ماند حال آنها چی می شود؟ با بازرگر و آیم الله خیلی پیر شده ماندگی. آنها آفتابی سر دیوار امروز هستند پگاه نی. فیروزه تنها چی می کند؟ اینچنین به دوشنبه نرفتن هم نمی شود. آدم‌هایی به آنجا رفتگی مگر زن و فرزند ندارند؟ اگر او را نفرستاده دیگری را فرستانند، مردم اهل اداره چی میگویند؟ به بخارای شرقی رفتن لازم. در آنجا به عصا بر این آدم‌ها احتیاج کلان است. بیدرک رئیسی چیکه فرستاده شدن عصا را در نظر نداشته است. عصا نقص می داند که حاضر از اینجا از زیر دست خود بهترین یاری دهنده را داده فرستادن برای رئیس چندان آسان نی، ولی وی اهمیت و لزومیت کار را بهتر می داند. در بخارا به هر حال آدم هست، به هر حال در اینجا کارها چندان بد نی، اما در دوشنبه مو را از خمیر جدا کرده می توانستگی ها لازمند. در آنجا کار می جوشد. اگر دیر کنند دشمن غالب می شود. وی به حولی رسید و دروازه را از درون زنجیر نکرده در آمد. می دانست که هنوز فیروزه برنگشته است. در حقیقت هم از راهروی بیرون به حولی درون قدم نهاد و آوازی الله‌گویی آیم الله را شنید که با یک آهنگ حزناوری بچه را الله گفته می خوابانید. الله گویم الله یا خوابش بیاید الله یا، الله گویم الله یا خوابش بیاد الله یا، داداش بیاد الله یا، آنیش بیاد الله یا. از خواب خیزد گل برین، خنده هاش بلبل برین، آنیش قطی آش خورد، داداش قطی ماش خورد. الله گویم الله یا خوابش برد الله یا، سنبولکم الله یا بلبلکم الله یا. آواز از خانه پایان، از خانه‌ای که آیم الله و بابا زرگر می ایستادند شنیده می شد. عصا نوگ نوگی پا به خانه نزدیک شد و آهسته دری شیشگی آن را کشاده به پایگاه قدم گذاشت. دید که در پیشگاه خانه الوانچ کرده آیم الله بچه را خوابانیده الله می گفت. در پایان تری خانه بابا زرگری موی سفید کارش را مانده به الله گفتنهای آیم الله با دقت گوش می داد و چشمانش از اشک پر بودند. عصا می دانست که بابا زرگر آوازی زنش را دوست می دارد، ولی نمی دانست که به الله گفتنهای وی حتی از چشمانش اشک ریخته گوش می دهد. عشق و محبت و معامله این دو پیری نورانی را دیده
دلی وی به زندگی گرمتر می شد. دلی وی با محبت و عشق سرشارتر می گشت. در دنیا معمای زندگی را انا همینها، همین پیران دانا فهمیدند. می گفت به خودش. به خانه در آمدنی او را اول آیم‌الله تنبور دید و با سرش اشاره کرد که بالا گذشته شیند و بعد به الوانج نگاه کرده با آوازی پست گفت: هرچی خوابش بود تانه و کک ددیم کنی آنیم کنی گفتم من خورد. خدا خیری بابا شتیت که همین الوانج را کرده دادند و دست مرا سبک کردند. درآیید کمزولتان را کشید، شیب شلتیق شده است. ضرر ندارد، حاضر خانه رفته می کشم گفت عصا. آنیش هنوز نآمده است؟ نی درکش نیست گفت آیم‌الله. شما گشنه هم بودگید، شوربا کشیده بیارن؟ حاضر نی، اول من لباسهایم را عوض کنم گفت عصا و باز آهسته دری شیشگی را گشاده بیرون برآمد. آیم‌الله از جایش برخاست و به بابا زرگر نزدیک شده آهسته گفت: دماغش سوختگی برین. کاری دولت آسان نی گفت بابا زرگر آبی چشمانش را با روی مالچه پاک کرده. غم میخورد. باسمچی ها به ستاره ماه خاصه آمدند گفت سخنی شوهرش را تصدیق نموده آیم‌الله. مردم ناتینج، هر خیل خبرهای وهمانگیز پهن شده ایستاده است. انا همین ها به عصا بر این خدمتچی ها تأثیر می کند. البته راست می گفت بابا زرگر، ناظرها بی پروا کیف و صفا می کنند و همه غم و غصه به این آدم های چیکه. انا باز کیم کی آمدگی بر این شد؟ فیروزه بودگی است. اینجا نه آمده راست به خانه کلان رفت. در باران تر شدگی است دخترکم. کاش که خانه ها گرم باشند. حقیقتا فیروزه بود و در باران تر شده بود. وی نخواست که به آن حال به نزد آیم‌الله درآید، خصوصا اینکه اگر گلبهار بیدار باشد دویده خودش را به بغل او می پرتاید که خوب نمی شود. بنابراین قرار داد اول به خانه خودش رفته لباس عوض کند و بعد به پیش موسفیدان رود. به خانه کلان در آمده شوهرش را دید و حیران ماند. وی حتی کمزوری چرمینش را هم نکشیده بود. سرش خم بروی کرسی نشسته کدام یک مکتوبی را می خواند. ها؟ خودش چی گپ؟ خاطر جمعی می؟ پرسید فیروزه. عصا از مکتوب سر برداشت و زورن تبسم کرد و گفت: ها آمدید. هوا چطور بد؟ شما هم شیب شلتیق شدگید. یگان فایتون نبود می؟ نه پیاده آمدم گفت فیروزه و کمزوری درازش را کشید. خدا خیری فرنجی را دهد که به هر حال باران را دست می گیرد. شما به چی شد؟ از کی خط؟ هیچ، آمدم که از سنگین خط رسیده است. به گمانم آیم‌الله بروی استال مانده اند. چرا کمزولتان را نمی کشید؟ تیلپکتان هم شیب شلتیق کنی در روخیزید. خط از دوشنبه از سنگین آمده بود. سنگین که از سپاه اسد مخصوم خائن سید پهلوان و حیدرقل را به یاری رفیقانش خلاص کرده برآورده بود، حالا در دوشنبه با توصیه عصا در اعصاب الدل کار می کرد. وی از مشکلی های کار و خیانت های خائن های دولت می نوشت. در دوشنبه حاکمی مطلق وکیل مختار است
وی هر کس را می خواهد به هر کار تعیین می کند. هر کس را خواهد بیکار می کند. سرداری میلیتسیا یکی از ضابطهای ترک سریا افندی می باشد که خودش دزدی تعیین است. با باسمچی ها علاقه دارد. با فرمانی وی 12 نفر دهقانهای کمبغل را از قشلاق توده آورده حبس کردند. آنها را روزانه ها مجبور برآورده کار می فرمایند. در اصابع الدیل هم کار بسیار. دیله های دیده می شدگی هفته ها ماه ها می خوابند. کس نمی رسد. اگر کار به همین راه رفتن گیرد، حاجتی هجومی باسمچی نشده، حاکمیت شورایی خود از خود نیست می شود. اگر زودتر چاره دیده یک چند نفر آدمانی دلسوز نآیند، دیر می شود. مکتوبی سنگین به گفته های رئیس علاوه شد. گفت عصا نمی دانم چی کار کنم. رئیس چی گفتند؟ پرسید فیروزه. همین وضعیت وزنین بخارای شرقی را شرح داده مصلحت پرسیدند که از رفیقان دلپور می شدگی کی را فرستانی؟ البته آن کس آدمی دوراندیش. روی راست نگفتند که خودتان روید. به فکرم از کمیته مرکزی هم مرا مصلحت دادگی. شما چی گفتید؟ حالا چیزی نگفتیم. مصلحت کرده جواب دادنی شدم. خوب، با کی مصلحت کردنی؟ با کی می شد؟ با شما، با آیم الله. آخر من آدمی سخت می شدم. خودم به یک قرار آمده ها یا نمی گفتم. خیر، فرض کنید که شما آدمی سلط هستید. رفتن می خواهید؟ بله، اگر سلط می شدم بی گفتگو می رفتم. در آنجا آدم در کار کردن لازم. لیکن افسوس که من شمایو گلبهار را تنها مانده رفتن نمی توانم. آیم الله و بابا زرگر پیر شدگی. به خود اینها نگاه و بین کردن لازم. من چی؟ شما با کار آواره. شما بودن قطعی روزانه در خانه یافت می شوید می. به هر حال من در همین جا دلم پر. خیر، اگر من با شما همراه شده روم چی؟ گلبهار را چی کار می کنیم؟ گلبهار را هم با خود گیریم. نه، بخارای شرقی پوری باسمچی. در آنجا اسکرانه زندگی کردن لازم می شود. زن و بچه عذاب می کشد. فیروزه می دانست که عصا نه تنها برای دخترش دل می زند، نه تنها غم گلبهار را خورده از رفتن ابا می کند، بلکه از وی فیروزه جدا شدن به وی گرانی می کند. اگر دعوتی پرتیه و حکومت را رد کردن نرود، باز هم عذاب می کشد. عذابی وجدانی می کشد. وی شوهرش را نغز می دانست. بنابراین گفت پگاه رفته گویید که به دوشنبه می روید. چطور؟ من هم با شما می روم. کمیته مرکزی شما را نمی ماند. می ماند، بلکه خودشان می فرستانند. گلبهار چی می شود؟ گلبهار را موقتاً مانده می رویم. با آنجا رفته سرانجام کار را درست کنیم، بعد گرفته بریم می شود. این قرار جسورانه زنش را شنیده عصا حیران و گرنگ شده ماند. در بخارا در آن دم هیچ یک زن با رضای و رغبت به بخارای شرقی رفتن نمی خواست. نه اینکه زن، بلکه مردها نیز ماهیانه و شرایط بسیار خوبی دوشنبه را پسی پا زده از رفتن سر می تافتند. بخارای شرقی را چون بدرغه گمان می کردند. در حقیقت هم در آخرهای سال 1921 بخارای شرقی دهنه کوه آتش فشان بود.
قرباشی های گوناگون هر کدام ولایت سرزمینی را به خود تابع کرده گرفته تاخت و تاز می کردند و خصوصا آدم های حکومت را بیرحمانه می کشتند و پایمال می کردند. همه این را فیروزه می دانست و با وجود این همه نه اینکه شوهرش عصا را از راه نمی زد و گریه کرده به او نمی چسبید، بلکه برعکس خودش هم همراه شده رفتن می خواست. و به خاطر آورد که فیروزه نبیره دست پروری دلارام کنیز است. اگر دلارام کنیز در همین وضعیت می شد، البته به همین قرار می آمد. پس گفت: عزیز من، فیروزه جسوری من، مهربانی من، شما چه ها می گویید؟ می فهمید به چه قرار آمده اید؟ برای من شده. چرا برای شما؟ گفت با تبسم فیروزه: خودم می خواهم که کوهستان را رفته بینم، به زنهای آنجا کمک کنم، به پهن کردن معارف و مدنیت یاری رسانم. شما قهرمان، شما جسور، گفت عصا و زنش را در آغوش کرده به دلش سخت فشرد. فصل ثانی. کاروانی خردی که حامل کتاب و دفتر و قلم و اسباب‌های درسی بود، با عذاب و مشقت راه گشته بیگاهی پس از تاریک شدن هوا مجبوراً به قشلاقی رباتک که در سری راه بود منزل کرد. کاروان را 10 نفر عسکری سرخ، 6 نفر خدمتچیان اداره ها، عصا و فیروزه مشایعت می کردند. آنها سحری بر وقت از دهنه برآمده نیت داشتند که بیگاهی به دوشنبه می رسند و از عذاب سفر خلاص می شوند. ولی نشد. تقریباً همه دریاهای شوخاب کوهی این بین بی پول بودند. در نتیجه بارانی چندین روزه که گویا هیچ آخر نداشت، این دریاها از آب پر شده و پیش راه کاروان را گرفته بودند. باز از 3 دریا گذشتن لازم، گفت کاروان باشی که مردی سیاه چهره قد بلند و تن و توشناک بود. نصیب باشد پگاه در روشنی راه گشته بی ملال صحت و سلامت به دوشنبه می دراییم. قشلاقی میده باشد هم قشلاقی رباتک برای ما سرپناه دارد. چی؟ گفت عصا که به کوهستان اولین بار می آمد. در این قشلاق یگان کاروان سرای هست؟ کاروان باشی خندید. اگر کاروان سرای می داشت رباتک نمی شد. در میدانی پیش مسجد اولوها را می مانیم، خودمان در مسجد خواب می کنیم. من در اینجا یک آشنا دارم، می فرمایم شما قطعی خواهرم را به خانهش برده جایگیر می کند. به هر حال ضعیفه در بین مردها خوب نی. ضعیفه در این دم در تن چکمنی سفید شینم، به سر رومالی پشمین، در پا موزه، به فراوردن و جابجا کردن تایهای کتاب و دفترها به اهل کاروان یاری میداد و بالای مالهای قیمت بها را با برزنت و جوالهای پشمین و تخته و تنوکه ها می پوشانید که در باران تر نشوند. مسئول رسانیدن این مالهای قیمت بها فیروزه بود. او را به اختیار معارف کمندیرافکه کرده بودند و می بایست به زن و مرد شهر دوشنبه، به جوانها و بچه های مکتب خان کتابهای نوی درسی می رسانید و مکتبها را از همه لوازمات خانیش تأمین می کرد. عصا باشد مأموریتی مخصوص خودش را داشت و در 2 پبکه چرمی مستحکم پول و سندها را می برد که
هیچ کس از اهل کاروان هم از این خبر نداشت. آمده رسیدن کاروان برای اهل قشلاقچه رواتک یک واقعه کلان، یک حادثه تاریخی بر این بود، زیرا که به این قشلاق هیچگاه کاروانی نمی ایستاد و باشندگان آن که همه شده عبارت از 10 خانواده بودند، از تیر ماه تا رسیدن بهار فقط به همدیگر مهمان می شدند و روی آدمی بیگانه را کمتر می دیدند. امام و آقسقال رواتک کاروانباشی را می شناختند. آنها با وی واخوردی کرده خوش آمدید گفتند و فرمودند که در ایوان و مهمانخانه مسجد هیزم جمع کنند و گلخن افروزند. سلدتها از پای خود را به زیر صوفه مسجد در کوچه قطار میخ زده بسته بیده و یم دادند و بعد به گرد آتش زیر ایوان نشسته پیتابه ها و گیمناستیارکه های ترشده خود را به خشک کردن سر کردند. خدمتچیان اداره ها به مهمانخانه در آمدند. عصا کاروانباشی را به یک کنار دعوت کرده پرسید: آشنای اینجایی شما همین آقسقال می؟ نه، چی بود؟ هیچ، گفت عصا با تبسم. ندانم برای چی این آقسقال به من چندان معقول نشد. به من هم معقول نه. به هر حال هوشیار می شویم، گفت مردکی پردان. جوره من آدمی دلپور می شدگی حاضر پیدا شده می ماند. انا آمده است، با کماندیر گپ زده ایستاده است. بیایید من شناس کنم. کاروانباشی عصا را با یک جوانی 30 ساله که در تنش از زیر جامه نیمداشتی ستینی سیاهی پختناک شلواری خاکستر رنگی عسکری داشت شناساند. این جوره من، نامش لطیف قتول. این قهرمانی حکایه حکیم کریم که به خاطر دوستم من در اینجا آوردم. مؤلف. حکومت همین گرد و اطراف هوای. باسمچی نامش را شنود به 7 سنگ راه می گریزد. من شمای و خواهرم فیروزه خان را به اختیار وی می سپارم و بعد خودم آسوده شده راحت می کنم. سلام، گفت لطیف به عصا دست دراز کرده. بیایید، خوش آمدید. رواتک ما از قدم شما چراغ و گلستان گشت. سلامت باشید، گفت عصا. مجبور شدیم که شما را به تشویش اندازیم. نصیب باشد پگاه اولی روز قشلاق را خالی می کنیم. از تشویش خدا نگاه دارد، گفت لطیف. براستی گویم که رواتک ما امشب توی دارد. کنی مرحمت. خواهرم در کجا؟ حاضر او را می یابیم، گفت عصا و با کاروانباشی و لطیف به میدانی نزد مسجد فرآمد. فیروزه را در نزد شتربانها یافتند. وی با آنها می فهمانید که کتاب و دفتر و دیگر اسبابها نباید در باران تر شوند. آنها از تایها با خبر باشند، مبادا کسی بریزنت یا جوالی را از روی آنها بر ندارد. همراهی وی دخترچه فتیلموی و پسرچه خرابکی قد دراز نیز بود که گویا به وی یاری می دادند. шунавандагони азиз, шумо гуфтори 29-ро аз рӯи рамани тахтивожгуни нависандаи халқии тоҷикистон ҷалол икромӣ дар қироати ализода абдурашид хуҷамқул шунидед. коргардон шералии нағзалӣ, садобардор карим толибов. поёни гуфтор аз силсилаи хониши бадеӣ. шод бошед.